امشب در 24 کانال 12 اسرائیل میگه کابینه امنیتی اسرائیل تصمیم گرفته به اماکن استراتژیک ایران حمله کنه. همزمان جو بایدن میگه واشنگتن از حملات احتمالی به اماکن هسته ایران حمایت نمیکنه. فاش شدن هشدارهای رهبر جمهوری اسلامی به حسن نصرالله پیش از کشته شدنش، رویترز میگه خامنه‌ای از نصرالله خواسته بود هر چه زودتر از لبنان فرار کنه. و در واکنش به حملات موشکی ایران، فرانسه میگه نیروی نظامی بیشتری به منطقه میفرسته. آلمان هم تهران رو به آتش زدن منطقه متهم کرد. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. این یک خبر فوری است. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. همزمان با ادامه شرایط فوق‌العاده در خاورمیانه، کانال 12 اسرائیل میگه کابینه امنیتی این کشور تصمیم گرفته به نقاط استراتژیک در ایران حمله بشه. همزمان اما جو بایدن گفته از حمله احتمالی به اماکن هسته ایران حمایت نمیکنه. بایدن گفته به زودی با نخست وزیر اسرائیل صحبت میکنه. در جریان نشست اضطراری شورای امنیت هم نماینده آمریکا خواهان اعمال تحریم‌های بیشتر علیه سپاه پاسداران برای حمایت از تروریسم شد. شکی نیست که حمایت ایران به نیابتی‌های منطقه‌ای مستقیما دست داشته در بحران‌های غزه و لبنان و تلاش‌های ایران از 7 اکتبر به این سو ثبات منطقه رو با تهدید روبرو کرده و اینها به مرکز اون سپاه پاسداران بوده که دائما نقض کرده قطعنامه‌های این شورا رو. من باور نمی‌کنم که باید این رو بگم، چرا که سپاه پاسداران و متحدان خودش اونها جنجال رسانه‌ای دارن و تصمیم برای اینکه 200 موشک بالستیک رو به اسرائیل بفرستیم، این به این عنوان دفاعی نبوده. سپاه پاسداران حفاظت نمی‌کرد از ایران در برابر تهدید از سوی یکی از اعضای این شورا. در واقع سپاه پاسداران در همبستگی با حزب الله عمل می‌کرده بعد از کشته شدن نصرالله. همکارم سمیرا قرایی از وزارت خارجه آمریکا به ما پیوسته. سمیرا، به گمانم حرفای آقای بایدن در این مورد که حمایت نخواهد کرد از حمله به تأسیسات هسته ایران بسیار مهم هست، به خصوص الان که از اسرائیل داریم میشنویم کابینه امنیتی این کشور گفته تصمیم گرفته به نقاط استراتژیک ایران حمله کنه. همینطوره، صحبت‌های مهمی هست. این خبری که کانال 12 منتشر کرده برمیگرده به جلسه کابینه امنیتی که دیشب انجام شده و در اون جلسه تصمیم گرفتند که یک پاسخ کوبنده و محکمی به جمهوری اسلامی بدند و در نهایت این تصمیم هم گرفته شده که ابتدا مسائل رو، اهدافی که دارند رو با ایالات متحده هماهنگ بکنن، چرا که تمامی اهدافی که در نظر دارند، تمامی گزینه‌های که پیش رو دارند گزینه‌های استراتژیکی هستش و به همین خاطر که اسرائیل مایل هست که ابتدا اینها رو با ایالات متحده هماهنگ بکنه. میدونیم که قرار هست آقای بایدن با آقای نتانیاهو امروز تلفنی صحبت بکنند. از صبح ما منتظر این تماس تلفنی هستیم. هنوز تا اونجایی که من دنبال کردم این تماس تلفنی انجام نشده. از شب گذشته این خبر آمده بود و اینکه آقای نتانیاهو هم مایل هست که پیش از اینکه هر تصمیم نهایی رو راجع به اهداف نظامی اسرائیل در خاک ایران بخوان بگیرند، پیش از اون با ایالات متحده صحبت کنن. اما از سمت ایالات متحده ما چه چیزی رو داریم میشنویم؟ صحبت آقای بایدن هست پای ایرفورس وان قبل از اینکه بره به کارولینای شمالی این صحبت رو کرده که موافق نیست و مخالف با اینکه تأسیسات هسته‌ای ایران بخواد هدف قرار بگیره. در کنفرانس خبری هم باز در رابطه با شکل جواب اسرائیل پرسیده شده، برای اینکه ایالات متحده میگه که از این جواب استقبال میکنه، ولی روشن نیست که این جواب آیا نظامیه یا تحریم هم میتونه شامل این جواب بشه. در رابطه با تحریم گروه 7 صحبت‌هایی کردند. آقای بایدن به شکل مجازی در جلسه‌ای که گروه 7 تشکیل داده حضور داشته، در اونجا هم صحبت‌هایی شده. بریم بشنویم فرداد بخشی از این صحبت‌ها رو. امروز درخواست جلسه‌ای با گروه 7 فرستادم. ما در حال کار روی یک بیانیه مشترکیم. همه ما از ژاپن گرفته تا فرانسه و آلمان و بقیه روی این موضوع توافق داریم. کاری که در این زمینه انجام میدیم اینه که روشن کنیم کارایی باید انجام بشه.
بدیهی که ایران از مسیرش خارج شده. میخوایم یه بیانیه مشترک تهیه کنیم. این کار خیلی زود انجام میشه. احتمالاً به زودی تحریم‌های علیه ایران اعمال میشه. ما با اسرائیلی‌ها در مورد اینکه چیکار میکنن گفتگو میکنیم. همه در گروه 7 توافق داریم که اسرائیل حق پاسخ دادن داره، اما باید به تناسب پاسخ بده. گزینه تحریم که ازش صحبت میکنه آقای بایدن در جریان حمله آوریل هم گروه 7 تشکیل جلسه داد. بعد از اون مجموع تحریم های رو وضع کردن. امروز در کنفرانس خبری وزارت خارجه هم به این بحث تحریم اشاره شد و خبرنگاری پرسید که آیا اصلا تحریم دیگری مگه باقی مانده که ایالات متحده وضع نکرده باشه علیه جمهوری اسلامی. و آقای میلر گفت که ما راجع به ابزارهایی که در اختیار داریم برای مقابله با جمهوری اسلامی صحبت نمی‌کنیم. جمهوری اسلامی رفته ابزارهای جدیدی پیدا کرده برای اینکه بخواد به اسرائیل صدمه بزنه. ما هم روش‌های جدیدی پیدا خواهیم کرد که بخوایم به جمهوری اسلامی آسیب بزنیم. با این همه روشن نیست که جوابی که اسرائیل قرار هست بده، ماهیت این جواب چه هست، ابعاد این جواب چه هست. گفتگوهای در جریان بین ایالات متحده و اسرائیل، آنچه که اسرائیل در سر داره اینه که این جواب نظامی باشه و اهدافش هم مناطق استراتژیک جمهوری اسلامی باشه. از این سمت ایالات متحده معتقده که جواب باید متناسب باشه و جواب باید حساب شده باشه و اسرائیل حق داره که این جواب رو بده. به نظر میرسه که در این روزهای آینده بین ایالات متحده و اسرائیل بخواد گفتگوهای بیشتری پشت پرده شکل بگیره تا روشن بشه که در نهایت اسرائیل چه پاسخی رو به جمهوری اسلامی خواهد داد. ساعت‌ها روزهای خیلی حساسی. ممنونم از تو سمیرا قرایی، همکارم از وزارت خارجه آمریکا. فرزین ندیمی تحلیلگر امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن از همین شهر و مرداد فرهمند تحلیلگر مسائل خاورمیانه هم از استانبول به ما پیوستن. آقای ندیمی، چطور تفسیر می‌کنید وقتی رسانه‌های اسرائیلی حرف از این میزنن که کابینه امنیتی تصمیم گرفته به نقاط استراتژیک حمله بکنه، در این حال میشنویم از رئیس جمهوری آمریکا که حمایت نخواهد کرد از حمله اسرائیل به تأسیسات هسته‌ای؟ درود بر شما جناب فرهمند. این میتونه نشون دهنده نوعی سیگنالینگ باشه، نوعی سیگنال دادن دو طرف این درگیری به یکدیگر که شرایط و محدودیت‌ها و چهارچوب این درگیری رو مشخص می‌کنن. از این طرف اسرائیل اعلام می‌کنه که حملاتی که می‌خواد انجام بده خسارت زیادی به بار خواهد آورد، انگار که یک حمله نظامی نباید خسارت به بار بیاره. از طرف دیگه ایران هم سیگنال داده که پاسخ ما به این حمله اسرائیل پاسخ شدیدی خواهد بود و حالا هم که ایالات متحده رئیس جمهور آمریکا گفته که ما از حمله به تأسیسات هسته‌ای ایران حمایت می‌کنیم. یعنی اگر این حمله هم صورت بگیره با نظر آمریکا نبوده و ایران نمیتونه و نباید خشم خودش رو متوجه نیروی آمریکایی در منطقه بکنه. به هر حال نگرانی اصلی ایالات متحده امنیت نیروهای خودش در منطقه هست و بعدم دفاع از اسرائیل. به نوعی توافقاتی صورت گرفته ظاهراً بین اسرائیل و آمریکا که حملاتی باید به منافع ایران در داخل خاک ایران انجام بگیره ولی در مورد کیفیت اونها طبیعتاً ما نمیدونیم. حتما هم از اسرائیل خواسته شده که این حملات رو محدود نگه داره و اسرائیل هم به نظر من قبول بکنه این خواسته یا ایالات متحده رو، به خاطر اینکه اگر ایران واکنش نشون بده و این سیر تسلسل تشدید به همینطور بالا بگیره، اسرائیل به حمایت آمریکا در مراحل بعدی نیاز خیلی زیادی خواهد داشت. آقای فرهمند، با توجه به کارنامه‌ای که از دولت فعلی اسرائیل میشناسیم، چقدر به نظرتون آقای نتانیاهو گوش خواهد داد به توصیه‌های آمریکا که تأسیسات هسته‌ای رو هدف نگیرن؟ به نظر من بیشتر از هر چیزی احتمال این میرفتش که اسرائیل به تأسیسات هسته‌ای حمله بکنه، ولی حالا که آقای بایدن این گونه گفته که مقدار دیگه تردید ایجاد میشه. به نظرم نمیشه گفتش که آقای نتانیاهو کاملا بی‌اعتنا نسبت به آقای بایدن عمل خواهد کرد. بنابراین این احتمال که تأسیسات هسته‌ای از لیست خارج بشه هست، ولی این به این معنا نیستش که
هدف‌های کم اهمیت‌تری رو اسرائیل در نظر خواهد گرفت. من گمان میکنم که اولا هدف‌های این بار اسرائیل غیر نظامی باشند و دیگر اینکه نسبت به دفعه قبل خسارات بیشتری رو به ایران بزنند و حمله بزرگتری نسبت به دفعه قبل باشه. اما اینکه حجمش چقدر خواهد بود و چه تأثیراتی خواهد بود، برای پاسخ دادن به این سوال اول باید به دو سوال دیگر پاسخ داد. یکی این که آیا آقای نتانیاهو میخواد به دنبال جنگ بزرگتری بره یا نه؟ یعنی آیا میخواد که این حمله بعد حمله جواب ایران داشته باشه و بعد باز حمله دیگر و یک چرخه ای از این حملات که در واقع اون تناوب اینها عملا جنگ خواهد بود ولو از راه دور و به شکل هوایی؟ آیا آقای نتانیاهو میخواد به این راه رو بره یا نه ترجیح میده که در مقطع فعلی در حد زد و خوردی فعلا متوقف بشه؟ در صورتی که هر کدوم از این دوتا باشه، حجم و شدت حمله اسرائیل متفاوت خواهد بود. عنصر دیگری، سوال دیگری که باید پاسخ داده بشه اینه که آیا افکار عمومی ایرانیان با در نظر داشته این که بخشی از ایرانیان به هر حال برای آقای نتانیاهو هورا کشیدند و از این که آقای نتانیاهو مثلا به لبنان حمله کرده، حسن نصرالله رو کشته، حتی از اینکه نفراتی از سپاه پاسداران رو میکشه یا حتی در برخی حتی از حملهش به ایران هم استقبال میکنند، یک وضعیت عجیب و شاید تحقیرآمیز همین باشه اما به هر حال وجود داره و چشمگیر هم هست. آیا این برای آقای نتانیاهو مهم هست یا نه؟ آیا اهمیت براش داره که این بخش از ایرانیان همراهش رو همچنان افکارشون رو همراه خودش داشته باشه؟ در این صورت اون ضربه‌ای که خواهد زد، چون به هر حال اگر تأسیسات غیر نظامی هدف قرار بگیره زندگی مردم رو تحت تاثیر خواهد گذاشت، این عنصر رو هم باید در نظر بگیره که اگر مثلا بزنه به تأسیسات گازی و خسارات جدی به تأسیسات گازی ایران بزنه و فردا مردم در این آغاز زمستان بدون گاز بمونند، آیا این اثر سوئی روی وجهش در ایران نخواهد گذاشت؟ این عنصر هم باید دید که چقدر برای آقای نتانیاهو مهمه. اگر اهمیت نداشته باشه، چه بسا که آقای نتانیاهو به تأسیسات انرژی ایران مثل تأسیسات گاز هم نیروگاه‌های برق حمله بکنه و اساساً مردم ایران به شکل مستقیم تحت تاثیر قرار بگیرند. اما اگر نخواد که مردم ایران مستقیم تحت تاثیر قرار بگیرند، اتفاقاً بهترین هدف تاسیسات هسته‌ایه، چون که خب اگر مثلا تاسیسات نطنز، نمیدونم اصفهان، شاهینشهر، اینایی که وجود داره، عراق، اینها هدف قرار بگیرند، مستقیم زندگی مردم ایران تأثیری نخواهد دید. ولی حالا بوشهر رو من تو این لیست نیاوردم چون بوشهر راکتور فعال داره و خطر نشت تشعشعات رادیواکتیو هست، ممکنه که سراغ بوشهر نره، ولی تاسیسات مثل نطنز و اصفهان و عراق و اینا تاسیساتی است که هنوز در اونها اورانیوم غنی نشده و در واقع خطر این چیز رو نخواهد داشت. از این جهت برای آقای نتانیاهو بهترین هدف تاسیسات هسته‌ایه، ولی اگر که بخواد افکار عمومی رو در نظر نگیره، خب قاعدتاً تاسیسات انرژی رو به احتمال زیاد هدف قرار خواهد داد. آقای ندیمی، از نظر لوجستیکی و فنی چه چالش‌های اسرائیلی ها داره؟ ما دیدیم که در بیروت در کشتن حسن نصرالله از بمب‌های سنگرشکن استفاده کردن. آیا همین بمب‌ها میتونه در تاسیسات هسته ایران هم جواب بده؟ و دو، اگر جنگنده‌های اسرائیلی بخوان به حریم هوایی ایران نفوذ بکنند، چقدر به حمایت نیروهای آمریکایی در مسیر احتیاج دارن؟ بله، اسرائیل میتونه از بمب‌های سنگرشکن که داره استفاده بکنه برای ضربه زدن به تأسیسات مستحکم ایران، حالا چه تأسیسات هسته‌ای باشن چه پایگاه موشکی. ولی همونطور که در حمله به مقر حزب الله دیدیم، باید از تعداد زیادی بمب علیه یک هدف استفاده بشه و این یعنی تعداد قابل توجه هواپیما که بتونن بمب‌های خودشون رو دنبال هم بفرستن در یک محیطی که به اصطلاح کانتستد هست آسمان اونجا و پدافند هوایی به صورت فعال داره مقابله میکنه. من فکر میکنم بسیار سخت هستش که اسرائیل بتونه چنین کاری انجام بده، مگر اینکه در ابتدا پدافند هوایی رو از کار بندازه. و من فکر میکنم یکی از اهداف اصلی و اولیه اسرائیل در ابتدای هر گونه عملیات
نظامی در خاک ایران ضربه زدن به پدافند هوایی ایران هست، نابود کردن موشک‌های پدافندی و رادارهای دوربرد ایران که تا یه حد قابل توجهی تضعیف بکنه پدافند هوایی تا بتونه هواپیماهای جنگنده خودش رو از اون کریدورهای امنی که به وجود میاره با کمک امکانات جنگ الکترونیکی وارد بکنه و با اطمینان خاطر بیشتری به هدفهای مورد نظر بپردازه. من با آقای فرمند موافق هستم که اگر اسرائیل ریسک حمله به عمق خاک ایران رو میخواد به خودش بده، این کار رو ترجیح میده که برای نابود کردن هدفهای خیلی مهمتری مثل تأسیسات هسته‌ای یا اهداف مربوط به رهبری یا فرماندهی و کنترل سپاه انجام بده تا اینکه بیاد به یک نیروگاه برق یا یک پالایشگاه حمله بکنه که بازسازی اون کار چندان مشکلی نیستش. ولی نابود کردن امکانات ستادهای فرماندهی کنترل، همینطور پناهگاه‌های مربوط به شبکه پدافند هوایی، خب طبیعتاً میتونه موقعیت رو و شرایط رو برای حملات بعدی آماده بکنه. در مراحل اولیه اسرائیل نیاز چندانی به ایالات متحده نخواهد داشت، ولی اگر این درگیری تشدید پیدا بکنه، ایران واکنش نشون بده، اسرائیل مجدد مجبور بشه حمله بکنه یا اینکه خلبان‌هایی در خاک ایران سرنگون بشن که باید نجات داده بشن، طبیعتاً اینجا از پشتیبانی آمریکا حتما نیاز خواهد داشت اسرائیل. ممنونم از هر دو شما آقایون. فرزین ندیمی تحلیلگر امور دفاعی و امنیتی در مؤسسه واشنگتن و مهرداد فرهمند تحلیلگر مسائل خاورمیانه از استانبول. چند منبع مطلع به رویترز گفتن که رهبر جمهوری اسلامی مدتی قبل از کشته شدن حسن نصرالله به او هشدار داده و از او خواسته بود هر چه زودتر لبنان رو ترک کنه. بنا به این گزارش و به نقل از یکی از مقامات ارشد ایرانی، علی خامنه‌ای مدت کوتاهی بعد از ماجرای بیسیم‌های بمبگذاری شده این پیام رو به دبیرکل حزب الله فرستاد و از او خواست هر چه زودتر به ایران بره. علی خامنه‌ای این پیام رو توسط عباس نیلفروشان به حسن نصرالله فرستاده بود. همکارم آرش علایی از کنگره آمریکا با ما. سارش، به نکات مهم این گزارش رویترز اشاره کن. ببین، نکته مهمیش اول راجع به خود گزارش بگم. رویترز میگه 10 نفر از مقامات ارشدی که با علی خامنه‌ای در بیت رهبری ارتباط دارن باش صحبت کردند. در صحبت با این 10 نفر اونها بهش گفتن که بعد از انفجار پیجرها و واکی تاکی ها علی خامنه‌ای به شدت ضنین هست، مخصوصا به بعضی از فرماندهان خود سپاه. یکی از این افراد رویترز گفته است یک فرمانده سپاهی که خانواده‌اش در خارج زندگی می‌کنند و این سفر کرده بوده به لبنان و چندین بار از مقامات حزب الله راجع به اینکه حسن نصرالله کجا میمونه، چقدر میمونه، اینجور جاها صحبت کرده. ایشون دستگیر شده است بدون که اسمش رو بگه رویترز. و در این حال میگوید که از اون موقع هم به بعد هم حزب الله هم سپاه پاسداران افتادن به دنبال اینکه ببینن کدوم یکی از اعضای این دو سازمان دارن با اسرائیل همکاری میکنن، کجای در واقع این سازمان ها مورد نفوذ اسرائیل قرار گرفته. از رویترز به نقل از یکی از این مقامات میگوید علی خامنه‌ای دیگر به هیچ کس اعتماد ندارد. عباس نیلفروشان رو فرستاده بوده مستقیم برود پیش سید حسن نصرالله. 2 بار ازش خواسته است که ایران رو ترک کند. بار دومی که عباس نیلفروشان همون جایی بوده که حسن نصرالله بوده، اسرائیلی‌ها میزنن هر دوتاشون رو میکشند. و بعد هم کلی اشاره میکنن راجع به داستان‌های مختلفی که الان جمهوری اسلامی نگران این هست که بعضی از این وسایلی که اونها استفاده میکنن الکترونیکی هست، ممکنه در واقع تحت نفوذ قرار گرفته باشه، شنود بشن، منفجر بشن و نگرانن. نکته‌ای که به عنوان یک خبرنگار، پرودوسری که در جمهوری اسلامی هم کار کرده در زمان جمهوری اسلامی در داخل خاک ایران، این است که این گزارش تا حدی در واقع اون مقامات سپاه پاسداران، کسایی که تو بیت رهبری دارن کار میکنن، اونها معمولا با خبرنگاران خارجی اصلا صحبت نمیکنن. اونها سایه خودشون هم میترسن. بودن یک خبرنگار خارجی در کنار یک فرمانده سپاه میتونه خیلی راحت شما رو بکشونه به پاتو به اطلاعات سپاه. و تنها دلیلی که به نظر میاد این گزارش رویترز تونسته است منتشر بکند، گزارشی که هیچ خبرگزاری دیگری نمیتواند بگوید آیا این درست است یا غلط. این 10 نفر کی بودن، چگونه با این صحبت کردن. به نظر من میآید که در واقع این به نوعی این است که این 10 نفر سعی کردن این داستان رو به رویترز بگویند برای اینکه میخواستن این داستان توی رویترز چاپ بشود. ممنونم از تو. این رو هم بگو که واکنش‌ها در کنگره چه بوده؟
ببین واکنش‌ها در کنگره آمریکا به حمله جمهوری اسلامی به اسرائیل در بین دموکرات‌ها محتاطانه تر بوده است. چاک شومر رهبر اکثریت سنا در پیامی گفت که تحولات خاورمیانه رو تعقیب میکنه به شدت و این حرکت برای جمهوری اسلامی عواقب بسیاری خواهد داشت، اما نگفت عواقبش چی هست. میچ مک‌کانل رهبر اقلیت در یک بیانیه‌ای گفت از حزب جمهوری‌خواه گفتش که همین الان ایالات متحده باید زرادخانه و مهمات اسرائیل رو بهش کمک بکنه، یه سری تسلیحات جدید بفرسته، نباید منتظر باشه تا این درگیری ها بیشتر بشود. بعد از همین الان به اسرائیل کمک کرد. در بین جمهوری خواهان به نظر میاد که اونها خیلی علاقمند بیشتر هستن به اینکه بخواهند از اسرائیل حمایت کنن. در بین دموکرات هم دیدیم بعضیا هستن که به شدت از اسرائیل حمایت میکنن، بیشترشون خودشون یهودی تبارن، مثل آقای جید موسکوویتز نماینده دموکرات از ایالت فلوریدا که او هم میگوید مشخصاً دولت بایدن نتوانسته است که قدرت بازدارندگی بر علیه جمهوری اسلامی وجود بیارد. حمله قبلی که در اپریل صورت گرفته بوده، ایشون میگوید اگر دولت بایدن به جمهوری اسلامی به نوعی هزینه بیشتری رو تحمیل میکرد، شاید میتونست الان صحبت از این بکنه که نیروی بازدارندگی بیشتری دارد. اما واضحا وقتی جمهوری اسلامی به قول آقای جرید موسکوویتز 200 موشک بالستیک پرت میکنن به سمت اسرائیل، یعنی اینکه قدرت بازدارندگی از طرف دولت بایدن حس نمیکنن. ممنونم از تو همکارم آرش علایی در کنگره آمریکا. فرشته پزشک کارشناس روابط بین‌الملل از واشنگتن و نوید توبیان پژوهشگر ارشد ایران در پژوهشکده ممری از تل‌آویو با ما هستند. خانم پزشک، به نظرتون الان در ذهن خامنه‌ای چه داره میگذره، به خصوص بعد از اتفاقاتی که برای مهمترین گروه نیابتیش در لبنان افتاد و الان این حمله بی سابقه‌ای رو که علیه اسرائیل انجام دادن، منتظرن که هر لحظه اسرائیلی‌ها واکنش نشون بدن. چه معادلاتی رو به نظرتون مد نظر قرار داده؟ سوال سختی میپرسید، من که من فکر میکنم نوع پردازش اطلاعات اصلا کلا جوری که ممکنه من فکر بکنم با آقای خامنه‌ای احتمالاً خیلی تفاوت داره، ولی به طور منطقی میشه انتظار داشت که همونطوری که تو این گزارش رویترز با اینکه احتمالاً حالا خیلی هم اون همه منابع دقیق نباشن، اومده اینه که زنین هست به دور و بری‌هاش، نگران آینده هست و مشخصا میدونه که در حال حاضر توانایی بازدارندگی نداره. یکی از مهمترین بازوهای مقاومتی و بازدارنده خودش در واقع حزب الله رو تقریبا از دست داده. کادر رهبری نظامی حزب الله اصلا متلاشی شده و مسئله اعتبار خودش هست و حامیانش که درسته که این روزها به نظر میاد خوشحال هستن از حمله‌ای که ایران به اسرائیل کرده، ولی در نهایت وقتی که این بازدارندگی احیا نشه و در هفته‌ها و ماه‌های آینده کماکان حملات اسرائیل در مورد منافع ایران در منطقه، منافع جمهوری اسلامی در واقع، تمام نیروهایی که در طول سالها سرمایه‌گذاری کرده در موردشون ادامه پیدا بکنه، ترورها ادامه پیدا بکنه و پاسخ به این حمله هم ادامه داشته باشه، اون اعتباری که الان خدشه برداشته بود و داشتن سعی می‌کردن با این موشک‌هایی که دیروز فرستادن احیا بکنن، دوباره از دست خواهد رفت. چون به هر حال میدونیم که در مبارزه‌ای که ایران داره، جمهوری اسلامی داره سعی میکنه با اسرائیل بکنه، از نظر نظامی و اطلاعاتی اسرائیل دست بالاتر رو داره و به نظر هم نمیاد که در حال حاضر راه برگشتی وجود داشته باشه. یعنی نه راهی هست که بخوان پا پس بکشن و سعی بکنن به سمت دیپلماسی برن و نه اصلا افرادی دیگه هستن که بشه روشون حساب کرد و اعتباری گذاشت و نه از نظر نظامی توان این رو دارن که مبارزه بکنن، از نظر اطلاعاتی هم که ضعف‌های پی در پی اطلاعاتی دارن و اینها به نظر میاد نگرانی‌های جدی است. فکر می‌کنم نماز جمعه اگر برگزار بشه طبق اون پلنی که گفتن قراره که برگزار بشه، میشه یه مقدار بیشتر متوجه شد که رهبر جمهوری اسلامی چطور فکر می‌کنه، ولی میشه انتظار داشت که نگران باشه. شاید هم واقعا نگران نباشه و فکر می‌کنه که واقعیت جور دیگه‌ایه. من واقعا در این نمیتونم به جای ایشون فکر کنم یا بگم که چطور ممکنه فکر کنم، چون میگم هیچ شباهتی در نگاه ما احتمالاً به دنیا نیست. آقای توبیان، میدونیم که نقش آمریکا الان خیلی کلیدی هست. در این یک سال گذشته هم، حالا ایران رو کنار بذاریم، در واکنش‌هایی که اسرائیل به گروه‌های
دیگری داشته از حماس بگیری تا حزب الله و حوثی‌ها، علی‌رغم اینکه آمریکایی‌ها هر بار گفتن که باید تنش‌ها رو کاهش بدن، باید پاسخ‌ها محدود باشه، باید رو به آتش بس برن، ولی اسرائیل کم و بیش کار خودش رو کرده. در مورد ایران به نظرتون هماهنگی‌های دو کشور چقدر مهم هست؟ طبیعتاً اسرائیل همونطور که قبلا هم درباره چنین عملیات‌هایی ایالات متحده رو از قبل، حالا چه 10 دقیقه قبل و چه چند روز قبلش مطلع کرده، طبیعتاً اگر بخواد و به باور من این کار رو انجام خواهد داد، یعنی حمله به جمهوری اسلامی قطعاً صورت خواهد گرفت، ایالات متحده رو در جریان خواهد گذاشت. ایالات متحده همچنان تأمین کننده اصلی اسلحه و دیدیم که در حتی شب گذشته هم باز نیروهای ایالات متحده در کنار نیروهای فرانسه و حتی کشورهای همسایه اسرائیل مانند اردن بودن که بعضی از این موشک‌ها رو ساقط کردن. خانم پزشک، اگر واقعا پاسخ اسرائیل محدود باشه، به خصوص با توجه به حرفایی که الان آقای بایدن زده، آیا فکر میکنید دوباره این شروع یک تنش بزرگتر خواهد بود؟ ایران دوباره به اون حمله اسرائیل هم پاسخ خواهد داد یا این پایان ماجرا میشه؟ ببینید، من فکر می‌کنم اگه این حرف شاید تکراری باشه، ما توی اپریل هم این صحبت رو کردیم، حتی اگر در این لحظه شبیه اتفاقات اپریل این حمله پاسخ اسرائیل اونقدری شدید نباشه که ایران نیازی ببینه که بخواد جواب بده و در همین سطح متوقفش بکنن، چند هفته آینده، چند روز آینده، چند ماه آینده باز این تنش‌ها بالا خواهد گرفت، چون مشکل اصلی این دو تا کشور با هم که حل نشده، تمام اون دشمنی‌ها سر جای خودش باقی مونده و هدف‌های استراتژیک طرفین هم کماکان پابرجاست و تا زمانی که هم نه راه حل دیپلماتیکی سر راه هست و حاضر هستن، اراده هست برای همچین راهی و نه از نظر نظامی کسی به اون یکی برتری کامل پیدا کرده، این خطوط قرمزی که جابجا شده احتمالاً کماکان تبعاتش ادامه خواهد داشت و ما در هفته‌های آینده و ماه‌های آینده می‌بینیم که این تنش‌ها ادامه داره. در یک دهه گذشته اگر نگاه بکنیم که این تنش‌ها رو به افزایش بوده، همینطوری پلکانی رفته بالاتر و الان به این نقطه جوشی رسیدیم که از جنگ‌های پشت پرده و پروکسی و جنگ‌های الکترونیکی و بعداً جنگ‌های سایبری عملاً به جنگ رو در رو و موشک فرستادن مستقیم و حملات و ترورهای سیاسی مستقیم دیگه رسیدیم. برای همین من فکر می‌کنم حتی اگر اینجا متوقف بشه، در هفته‌های آینده، در ماه‌های آینده این روند ادامه خواهد داشت. شاید در انتخابات بعد از انتخابات آمریکا و روی کار اومدن رئیس جمهور جدید، حالا هر کدوم از این طرفین که باشن، یه شرایط تغییر بکنه، اون رئیس جمهور بتونه راهکار ببره، ولی با وجود آقای بایدن و سیاست فعلی دولت آمریکا من بعید می‌دونم که اون هم بتونه بازدارندگی چشمگیری ایجاد بکنه. آقای توبیان، اگر منصف باشیم، خب بعد از حملات 7 اکتبر خب ایران که اقدامی علیه اسرائیل نکرد، اما یه دست کم اقدام مستقیم و عیانی نکرد، به واسطه گروه‌های نیابتیش حتما ضرباتی زد، اما دیدیم که در سوریه اسرائیل حمله کرد به مواضع جمهوری اسلامی، در داخل ایران بعضی شهرها از جمله اسماعیل هنیه رو ترور کردن. چقدر فکر میکنید که اتفاقا اسرائیل شرایطی رو فراهم کرد که الان این موقعیت به وجود بیاد که بهانه‌ای برای حمله به جمهوری اسلامی پیش بیاد؟ ببینید، بهانه دیگه بالاتر از این نیست که بیش از 180 موشک مستقیم به خاک اسرائیل شلیک شده. البته اگر رسانه‌های جمهوری اسلامی رصد بکنید، اول صحبت از 500 موشک بود، بعد آقای سلامی گفت 180 موشک. ظاهراً مثل دفعه پیش هم نیمی از این موشک‌ها در راه فیل شده و به مقصد نرسیده. بهانه‌ای لازم نداره اسرائیل بعد از 7 اکتبر، و من کمی با اظهارات شما مخالفم، سران حماس توسط جمهوری اسلامی آموزش دیدن، اسلحه گرفتن و حتی گفته میشه که برنامه حمله به خاک اسرائیل هم با هماهنگی با جمهوری اسلامی صورت گرفته، هرچند که در مورد زمانش یحیی سنوار بود که بدون هماهنگی با جمهوری اسلامی این کار رو کرد و ظاهرا هماهنگی نبوده، چون اگر هماهنگی بوده همزمان با حماس، حزب الله لبنان همون 7 اکتبر نیروی رضوان رو
میفرستاد و اون وقت اسرائیل واقعا در وضعیت بغرنجی قرار میگرفت. ولی به باور من اسرائیل عزمش رو جزم کرده که این بار ضربه‌ای کوبنده تر از پیش بزنه. در واکنش به حمله 14 آوریل دیدیم که اسرائیل یک سیگنال خیلی کوچک ولی واقعا معنادار فرستاد و اون هدف قرار دادن سامانه S-300 جمهوری اسلامی بود. و این بار هم همونطور که آقای ندیمی اشاره کردن در گفتگوی پیشین، اسرائیل قطعاً پدافند هوای جمهوری اسلامی رو کور خواهد کرد و بعداً حملات رو به اون اهدافی که از قبل تعیین شده انجام خواهد داد. ممنونم از شما. نوید توبیان، پژوهشگر ارشد ایران در پژوهشکده ممری از تل‌آویو و فرشته پزشک کارشناس روابط بین‌الملل از واشنگتن دی سی. علی خامنه‌ای در دیدار با جمعی از دانشجویان حامی حکومت گفته کشته شدن حسن نصرالله حادثه کمی نیست و او به جد عزاداره. خامنه‌ای با اشاره به درگیری‌های اخیر در منطقه گفته اساس مشکل در منطقه حضور آمریکا و بعضی کشورهای اروپایی و جمهوری اسلامی با همکاری سایر ملت‌ها می‌خواد به گفته او شر این دشمن را از منطقه کم کنه. در این منطقه ما اساس مشکل که این درگیری‌ها و جنگ‌ها و نگرانی‌ها و دشمنی‌ها و اینا رو به وجود میاره، اساس مشکل ناشی از حضور همون کسانی است که دم از صلح و آرامش منطقه میزنن، یعنی آمریکا و بعضی از کشورهای اروپایی. اینا اگر شرشون را از این منطقه کم بکنن، بدون شک این درگیری ها، این جنگ ها، این برخورد ها به کلی از بین خواهد رفت. اما در همین حال در واکنش به حملات دیروز ایران به اسرائیل، فرانسه گفته دیروز به رهگیری بعضی از موشک‌های ایرانی به اسرائیل کمک کرده. پاریس در این حال گفته نیروی بیشتری به خاورمیانه میفرسته. این کشور به همراه آلمان حملات جمهوری اسلامی رو به شدت محکوم کردن و از شهروندانشون خواستند که ایران رو ترک کنند. برلین هم با هشدار درباره شرایط منطقه گفته به هر قیمتی که شده باید جلوی ایران گرفته بشه. به گفته اولاف شولز، ایران در حال آتش زدن کل منطقه است. جمشید برزگر، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از لندن، و دامون گلریز، تحلیلگر امور بین‌الملل و مدرس دانشگاه لاهه از لاهه به ما پیوستند. آقای برزگر، برای ایران حمایت‌های اروپایی‌ها مهم هست، نه؟ اینکه اینقدر اروپایی‌ها هم زبان تندی باز کردن چه معنایی برای تهران داره؟ با سلام به شما و آقای گلریز و بینندگان. ببینید، صحبت‌های علی خامنه‌ای حاوی دو نکته مهم بود در این سکوت مطلقی که نسبت به کشته شدن حسن نصرالله داشت و خب گفته در روزهای آینده می‌دونیم که قرار هست که در واقع نماز جمعه رو یعنی جمعه آینده او بخونه. همین اینها در واقع و همین جلسه‌ای که برگزار شد خود او هم ازش صحبت کرد که عزادار هست ولی به خاطر دیدار با نخبگان این جلسه به تعویق نیفتاده. بیشتر یک مانور در واقع تبلیغاتی هست برای رفع کردن شایعه‌ای که مطرح شده بود که علی خامنه‌ای به یک منطقه امن، به یک مکان امن منتقل شده. در واقع علی خامنه‌ای می‌خواست با نشون دادن خودش این موضوع رو انکار بکنه. اما مشکل اساسی که در صحبت‌های او وجود داشت این بود که اساساً کشوری به نام اسرائیل رو نادیده گرفت و صحبت از این کرد که اگر آمریکا و حالا متحدان غربیش، نیروهای ائتلاف از منطقه خارج بشن، مشکلات حل میشه. خب این نگاه بسیار ساده انگارانه است و خود او هم حتما این رو میدونه، برای اینکه حتی اگر نیروهای آمریکایی هم از منطقه خارج بشن، اسرائیل که در این منطقه باقی میمونه. شاید امیدواریشون این هستش که بدون حمایت آمریکا و اون وقت نیروهای نیابتی و خود جمهوری اسلامی توانایی بیشتری برای مقابله با اسرائیل داشته باشند که این هم در واقع از نظر عدد و رقم و توانایی‌های نظامی سخن باطلی است. نکته خیلی مهمی که در صحبت‌های علی خامنه‌ای به نظرم وجود داره این هست که او اساساً متوجه نشده که در هفته‌ها و ماه‌های اخیر نگاه غرب نسبت به مسئله و این درگیری طولانی مدت 4 دهه‌ای جمهوری اسلامی و اسرائیل عوض شده. شما ببینید اجماعی که امروز در غرب به وجود اومده بر سر محکومیت جمهوری اسلامی واقعا
کم سابقه است. یعنی شاید فقط در دوران اوباما بود که یک همچین اجماعی به این شکل گرفت که بعد هم البته نتیجه اون باعث شد که به توافق هسته‌ای یا همون برجام روی بیارن. علت این که در واقع علی خامنه‌ای اروپا و آمریکا رو هدف قرار میده نه اسرائیل رو، در حالی که این اسرائیل هست که قصد حمله مستقیم به خاک ایران رو داره، این هست که یک اطمینان خاطری ظاهرا اون هم به اشتباه دارن این که در واقع دولت آمریکا، دولت جو بایدن در آستانه انتخابات حاضر به جنگ و درگیری نخواهد شد. به همین خاطر حملات خودش رو متوجه آمریکا کرده، با این امید که آمریکا در شرایط فعلی پاسخی نخواهد داد. در واقع داره صورت مسئله رو عوض میکنه برای اینکه به اون سوال اصلی، یعنی نحوه رویارویی با اسرائیل، پاسخ نده. منتها اقدامی که انجام داده به هر حال درسته که از نظر نظامی یک شکست بوده و در واقع تلفاتی نتونسته به اسرائیل تحمیل بکنه با شلیک بیش از 180 موشک، اما نفس این که شما یک کشوری به کشور دیگری در آن واحد 180 موشک بالستیک شلیک بکنه، موضوع این نیست که مورد پذیرش قرار بگیره. می‌بینید که از بریتانیا تا آلمان تا فرانسه همه کشورهایی که به نوعی خواستار در واقع مذاکره با جمهوری اسلامی بودن در این سالها، از قرار دادن نام سپاه پاسداران در فهرست گروه‌های تروریستی خودداری کردن، اونها هم پیوستن به این موضوع و به شدت محکوم میکنن. آمریکا هم خوشحالی خودش رو از کشته شدن حسن نصرالله پنهان نکرده. در واقع یک تغییری در رویکرد کشورهای غربی در رویارویی اسرائیل و جمهوری اسلامی پدید اومده. شاید بشه این تعبیر ساده رو یا عامیانه رو مطرح کرد. شما در نظر بگیرید مثل این میمونه که دو نفر با هم درگیر شدن، در حال زد و خورد هستن، نفر سومی میاد که اینها رو از هم جدا بکنه، یکی از طرف‌ها رو میگیره که شما حمله نکن، نزن، و در این فاصله طرف مقابل داره همچنان به ضربات خودش ادامه میده. الان عملا همین شده. یعنی جمهوری آمریکا علیرغم همه انتقادهایی که به اسرائیل میکنه، همه فشاری که برای آتش‌بس در غزه، آتش‌بس در لبنان داره مطرح میکنه، ولی در این حال فراموش نکنیم که روی اصلی اون در واقع دست شدنیش رو به سوی ایران، نه رو به سوی اسرائیل. و همواره این همه نیرویی که در منطقه الان آمریکا آورده برای رویارویی با اسرائیل نیست، برای رویارویی با جمهوری اسلامی است و بازدارندگی جمهوری اسلامی که اجازه نده که جمهوری اسلامی به حملات اسرائیل بخواد پاسخ بده. بنابراین من فکر می‌کنم اساساً صورت مسئله رو علی خامنه‌ای هنوز هم متوجه نشده و در حملاتی تقریبا قطعی که در پیش هست از سوی اسرائیل هم این موضوع رو به خوبی نشان خواهد داد، برای اینکه آمریکا هم اگر وارد بشه مطمئنا برای این هست که جلوی جمهوری اسلامی رو برای پاسخ بگیره. من فکر نمی‌کنم که آمریکا در این شرایط اقدامی بکنه برای اینکه جلوی اسرائیل رو از حمله به جمهوری اسلامی بگیره. آقای گوریس، فکر می‌کنم یک نفر هر کجای این دعوا که باشه، هر گرایش سیاسی که داشته باشه، حداقل این رو تایید بکنه که این بازی بسیار خطرناکی است. آیا منصفانه است که بگیم این مهمترین بحرانی است که علی خامنه‌ای از زمان روی کار آمدنش به عنوان رهبر جمهوری اسلامی باش مواجه شده؟ درود بر شما آقای فرزاد و جمشید برزگر گرامی، بینندگان عزیز. کاملا به خاطر اینی که در حال حاضر با آرایشی که امریکا در منطقه داره و واقعا انگیزه و اراده‌ای که اسرائیل از خودش نشون داده، حداقل در این چند ماه گذشته، به خصوص در مورد حزب الله، کاملا میتونیم بگیم که جمهوری اسلامی و به خصوص خامنه‌ای نگرانه. و من با تحلیل آقای برزگر کاملا موافقم که با این سخنان امروز خامنه‌ای قبل از جمعه که قرار سخنرانی بکنه، عملا امریکا و اروپا رو هدف قرار داده و عملا داره این پیام رو میفرسته که در واکنش هایی که ممکنه انجام بشه ما به منافع اروپا و امریکا حمله خواهیم کرد در واکنش نسبت به حرکتی که اسرائیل بخواد در طول چند روز آینده انجام بده. به معنای دیگه تصور بکنید که در عمل متحدان امریکا در منطقه، چه در منطقه خلیج فارس، کشورهای خلیج فارس، فرض بکنید که اسرائیل بخواد نیروگاه‌های
انرژی ایران، پایگاه‌های نفتی رو بخواد مورد حمله قرار بده، قطعا اونها رو ممکنه که جمهوری اسلامی مورد حمله قرار بده. و این پیامی که داره خامنه‌ای میده عملا داره اینو میگه که اصل موضوع شما غربی‌ها هستید، به خصوص امریکا، و شماها مسئول هستید که جلوی حملات اسرائیل رو بگیرید. اگر این کار رو انجام ندید عملاً بیشترین ضرر رو امریکا و کشورهای اروپایی که در 13 آوریل و الان هم همکاری کردن با اسرائیل برای اینکه نوعی چتر حفاظتی رو برای حمایت از اسرائیل به وجود بیارن، اینها مسئول هستن و ما با اینها برخورد خواهیم کرد. تهدید مشخصیه که به نظر من خامنه‌ای در مورد بزرگترین کشورهای میتونیم بگیم دنیا از نظر نظامی با زرادخانه‌های هسته‌ای، امکانات بسیار گسترده ناتو که پشتشون هست رو مورد تهدید قرار داده و این تهدید بسیار جدیه برای بقای جمهوری اسلامی و همچنین برای خطر جنگی که بر فراز ایران هست. و واقعا فکر نمی کنم که در دوران زمامداری ولایت خامنه‌ای به این حد ما با خطر نابودی این حکومت، نابودی خود خامنه‌ای، زدن بیت به اصطلاح ولایت فقیه که الان مطرح میشه، حتی واکنش‌هایی هم مطرح شده، به این حد نزدیک نشده بودیم. حتی به نظر من در واکنش نسبت به ترور قاسم سلیمانی که باعث کشته شدن ایرانیان شد با حمله به هواپیمای اوکراینی هم فکر نمی کنم که به این حد و حدود انقدر نزدیک بودیم به یک فاجعه بسیار بزرگ در منطقه و فراتر از اون. من یه جمله رو اضافه بکنم، ولی در یک نگاه کلان به گمان من، چون ابرقدرت‌ها در این مقطع یعنی چین و امریکا واقعا خواهان جنگ نیستن، واقعا به دنبال این نیستن که به اصطلاح نمایندگان غیر مستقیم یا مستقیم اونها یعنی ایران و اسرائیل در منطقه بسیار حساسی مثل خاورمیانه که مسئله کریدورهای اقتصادی، مسئله نفت مطرحه، خواهان این نیستند که یک جنگ گسترده در منطقه انجام بشه. به خاطر همین هم تا اونجایی که بشه سعی میکنن که جلوی اون رو بگیرن. ممکنه زل و خوردی انجام بشه ولی چون خواهان جنگ نیستن احتمال یک همچین جنگ گسترده‌ای بسیار پایینه. آقای برزگر، کمتر از 2 دقیقه فرصت داریم. علی خامنه‌ای آدم بیهوشی نیست، صدام حسین نیست، قذافی نیست، آدم انتحاری نیست. چه شد که کار رو به اینجا کشوند؟ ببینید، دیکتاتورهای باهوشتر از علی خامنه‌ای هم در تاریخ بودن که خیلی بیشتر هم حکم کردن، قدرت بیشتری داشتند، اما اونها هم در نهایت به سرنگون شدند. یعنی بحث هوش نیست. ببینید ساختارهای جمهوری اسلامی پاسخگوی این جاه طلبی ها نیست. اساساً وضعیتی که جمهوری اسلامی داره در داخل که به طور کامل حمایت مردم رو نداره. مردم میبینید شما خوشحالی که میکنند از کشته شدن یاران و پیروان علی خامنه‌ای خیلی روشن‌تر و آشکارتر از اون هست که بخوایم در موردش صحبت بکنیم. نه پایگاه داخلی داره نه پایگاه خارجی داره. الان آقای گلدیس اشاره می‌کردن به اینکه کشورهای مختلف رو تهدید بکنن. خب شما ببینید در همین چند روز گذشته مگر همین نیروهای به اصطلاح ارزشی طرفدار علی خامنه‌ای نیومدن صحبت از حمله به عربستان و امارات و حتی عراق و اینها رو مطرح کردن؟ یعنی نه فقط مثلا به نیروهای آمریکایی و پایگاه‌های نیروهای ائتلاف در عراق و سوریه و این بر اون بر حمله بکنن، بلکه مثلا به پالایشگاه‌های نفتی در امارات یا در عربستان سعودی هم حمله بکنن. خب نه متحد منطقه‌ای دارن نه متحد بین‌المللی دارن. درسته شما به چین، به آقای گلدیس به چین، روسیه اشاره کردن، اما اونها قدرت تاثیرگذاری چندانی به نظر من در این مسئله ندارن. شما ببینید علیرغم همه هشدارهایی که دادن، علیرغم همه اختلاف نظرهایی که بین دولت بایدن و دولت نتانیاهو بوده، نتانیاهو عملا هر آنچه که خواسته انجام داده، چه در غزه، چه در لبنان، چه در حمله به مواضع جمهوری اسلامی. ممنونم از شما جمشید برزگر و دامون گلریز با ما، و ممنونم از شما که همراه برنامه 24 امشب بودید.